سلام، من حسام هستم و توی این ویدیو که راهنمای خرید تلویزیونی میخوام بهتون کمک بکنم که میبینید انواع اقسام تلویزیون ها با سایزهای مختلف، قیمتهای مختلف، رزولوشن های مختلف، پسوند و پیشوندهای عجیب و غریب. میخوام بهتون کمک بکنم که بهترین و هوشمندانه ترین انتخاب ممکن رو داشته باشید. اول ماجرا، قبل از هر چیز میخوام راجع به سایز تلویزیون صحبت بکنم. دیدید 43، 49، 50، 55 تا بالاتر کدوم یکی برای شما مناسب تره؟ چه سایزی رو باید انتخاب بکنید؟ خب بستگی به اون فضایی داره که میخواید تلویزیون رو توش قرار بدید، ولی یک فرمولی هم وجود داره که میتونه بهتون کمک بکنه. اگر تلویزیونتون فول اچ دی باشه یا 4K باشه، برای تلویزیون 4K ارتفاعش رو در نظر میگیریم، مثلا 1 متر. اون اگر ضرب در عدد 1.5 بکنید، حداقل فاصله‌ای که میتونید مبلمانتون رو بچینید و تلویزیون رو تماشا بکنید به دست میاد. برای تلویزیون فول اچ دی این عدد ضرب در 3 میشه، یعنی همون ارتفاع 1 متری ضرب در 3 میشه و توی فاصله 3 متری باید این اتفاق بیفته که نسبت به تلویزیون 4K بیشتر. بنابراین یه نکته خیلی جالب و اون اینه که اگر فضاتون یه مقدار فشرده تره، رزولوشن بالاتر بهتون کمک میکنه که بتونید نزدیکتر نسبت به تلویزیون بشینید و همچنان اون وضوح بالا رو داشته باشید. ممکنه بعضیا ندونن، ولی اون عددی که تلویزیون باهاش مشخص میشه 49 اینچ، 50 اینچ مربوط به قطر تلویزیونه. بنابراین ارتفاعی رو باید خودتون اندازه گیری بکنید یا اینکه برید توی مشخصات تلویزیون ببینید که ارتفاعش چقدره. از بابت قیمت تلویزیون‌ها با سایزهای مختلفی که وجود داره باید بهتون بگم که میتونید تلویزیون 32 اینچ رو با قیمتی اولوش 5 میلیون تومان بخرید. همین عدد برای تلویزیون‌های 43 تا 49 اینچ بازه 5 الی 15 میلیون تومانی رو داره. برای تلویزیون 50 اینچ باید 10 الی 20 میلیون تومان هزینه بکنید و برای تلویزیون 55 اینچ 13 الی 38 میلیون تومان عددی که باید براش پرداخت بکنید. تلویزیون با سایز 58 الی 65 اینچ هزینه‌شون 15 الی 68 میلیون تومانه و اگه دوست دارید که تلویزیون 70 تا 77 اینچ رو داشته باشید، باید 27 الی 84 میلیون تومان براش هزینه بکنید. اگر هم به تلویزیون‌های بزرگ علاقه‌مندید، یعنی سایز 82 الی 85 اینچ که خیلی بزرگه، باید 52 تا 100 میلیون تومان براش هزینه کنید. میرسم به رزولوشن که واقعا موضوع مهمیه. 3 تا انتخاب اصلی دارید: فول اچ دی، 4K و 8K. از 8K شروع میکنم که واقعا الان خیلی زوده برای اینکه شما بخواید یه تلویزیون 8K بخرید، چون محتوای خیلی زیادی براش وجود نداره. ولی بین فول اچ دی و 4K به نظر من 4K داره تبدیل به یه استاندارد میشه. بنابراین اگر میتونید هزینه بکنید، حتما یه تلویزیون 4K بخرید که تا چند سال باهاتون میاد و همراهی میکنه. نه اگر بودجهتون محدوده، تلویزیون فول اچ دی خوبی هم وجود داره. از بابت عدد رقم باید بهتون بگم که رزولوشن تلویزیون 4K 3840 در 2160 پیکسله که در مقایسه با تلویزیون فول اچ دی که 1920 در 1080 پیکسل داره، یه رزولوشن 4 برابری رو بهتون میده. همین موضوع باعث میشه که توی ویدیوها، مخصوصا ویدیوهای 4K، خیلی جزئیات بالاتری رو داشته باشید. یا وقتی دارید توی وب میچرخید، اون متنی که دارید میبینید خیلی شارپ تر باشه، راحت تر بتونید اون رو بخونید. کلا اگر امکانش رو دارید، برید سمت تلویزیون‌های 4K که قطعا انتخاب هوشمندانه تریه. از بابت بازه‌های قیمتی مختلف هم باید بهتون بگم که میتونید یه تلویزیون فول اچ دی رو از 4 تا 10 میلیون تومان پیدا بکنید. برای تلویزیون 4K باید 9 الی 100 میلیون تومان هزینه بکنید و همین عدد برای تلویزیون 8K 55 الی 120 میلیون تومانه. میرسم به نوع صفحه نمایش یا به اصطلاح پنل های مختلفی که برای تلویزیون ها وجود داره. 2 تا حالت کلی داره: یا پنلتون OLED باشه یا پنلتون LED LCD باشه که خب یه مقدار با هم متفاوتن. پنل های OLED خیلی بروزترن، خیلی گرون قیمتترن، از 30 میلیون تومان شروع میشن. ولی برای پنل های LED LCD میتونید از 8 تا 50 میلیون تومان هزینه بکنید و انتخاباتون خیلی گستردن. فرق دومی که این 2 تا پنل با هم دارن، کیفیت بالای پنل های OLED در نشون دادن رنگ و کنتراست بالاشونه که در مقایسه با پنل های LED LCD موضوع بسیار مهمی. از اون ور ماجرا، پنل های LED روشنایی خیلی بیشتری نسبت به پنل های OLED دارن و میتونه یه برنده برای پنل های LED محسوب بشه. اگه بخوام خیلی ساده بهتون بگم، میتونید 2 تا گوشی که پنلشون OLED و LED LCD هست رو با هم مقایسه بکنید تا به تفاوت های این 2 تا پنل توی تلویزیون نسبتاً پی ببرید. درباره پنل های LED LCD میخوام باهاتون صحبت بکنم و 2 تا حالت کلی که دارن: یا پنلتون IPS یا VA.
در صورتی که میخواید به صورت گروهی تلویزیون تماشا بکنید و اون گستردگی زوایای دید خیلی اهمیت ویژه‌ای براتون داره، باید یه پنل IPS رو انتخاب بکنید، اما باید توی ذهنتون داشته باشید که نسبت به پنل‌های VA کنتراست کمتری داره. توی پنل‌های VA کنتراست بیشتره، رنگ‌ها خیلی قدرتمندترن، اما زوایای دیدش به گستردگی پنل‌های IPS نیست. منبع نوری که توی تلویزیون‌های LED استفاده میشه ممکنه شکل‌های مختلفی داشته باشه، یا اینکه LED ها کناره‌های تصویر قرار بگیرن که به اصطلاح بهش میگن Edge LED. حالت بهینه‌ترش اینه که LED ها دقیقاً پشت پنل LCD قرار بگیرن که بهش میگن Direct LED، که نسبت به حالت Edge LED هم روشنایی بیشتری رو داره و هم کنتراست بیشتری رو بهتون میده. اگر کل پنل رو با LED پر بکنیم به اصطلاح بهش میگن Full Array LED Backlight، که در این صورت نسبت به دو تا حالت قبلی روشنایی بیشتر و کنتراست بیشتری رو میتونید از اون تلویزیون شاهد باشید. هر چقدر LED های بیشتری توی اون تلویزیون استفاده شده باشن به اصطلاح دیمینگ زون ها یا نقاط خاموش شونده بیشتری رو خواهیم داشت که کمک میکنه تو تصاویری که نقاط تاریک دارن کنتراست بالاتری رو از اون تصویر بگیریم. چند تا از بهترین انتخابای ممکن برای تلویزیون های LED رو میخوام بهتون بگم. مثلا تلویزیون LG 50 UP 7550 که 13.5 میلیون تومان قیمتش، یا سامسونگ TU 7000 که 14.5 میلیون تومان باید براش هزینه پرداخت بکنید. مثلا تلویزیون شیائومی رو داریم که 55 P1 15 میلیون تومان هزینهشه، یا برای تلویزیون سونی 49 X8000 باید 17 میلیون تومان پرداخت بکنید. تلویزیون LG نانو 90 رو داریم که 23 میلیون و 500 هزار تومان قیمتشه، و اگر دوست دارید که تلویزیون بزرگ LED داشته باشید پیشنهاد من تلویزیون سونی 65 X7500H که 24 میلیون تومان هزینه‌شه. البته این قیمتایی که دارم بهتون میگم مربوط به مرداد ماه سال 1400 که ممکنه تغییر بکنه. باید دقت بکنید انتخاب‌هایی که در بازار امروز ایران وجود داره یه مقدار متفاوته و برندهایی مثل جی پلاس، TCL، اسنووا، اکسویژن، سام الکترونیکس، فیلیپس و هایسنس حضور پررنگی دارن و اکثر اونا از نوع LED LCD هستن. البته با در نظر گرفتن دو مدل از TCL و جی پلاس که از صفحه نمایش با تکنولوژی نقاط کوانتومی بهره میبرن. جی پلاس 75 LQ921S و TCL 65 C715. و همونطوری که میدونید تلویزیون‌های جی پلاس توسط شرکت گلدینا عرضه میشه که قبلا تلویزیون‌های LG رو تولید میکرد. همین ماجرا رو میشه توی تلویزیون‌های سام الکترونیک و سابقه تولید تلویزیون‌های سامسونگ هم دید که خب بعدا با نام تجاری سام فعالیتشون رو ادامه دادن. امیدوارم که بتونم تلویزیون‌های از این برندها رو بررسی بکنم. بازه قیمتی تلویزیون‌های موجود در بازار ایران هم به این ترتیبی که میتونید تلویزیون‌های LED LCD جی پلاس رو از 6 تا 38 میلیون تومان، اسنووا رو از 7 تا 22 میلیون تومان، دیو از 5 تا 23 میلیون تومان، اکسویژن از 5 تا 16 میلیون تومان، TCL و فیلیپس از 5 تا 25 میلیون تومان و هایسنس رو از 5 تا 12 میلیون تومان بخرید. و مشخصه که نسبت به برندهای دیگه با سایزهای مشابه میتونید با هزینه کمتری اونا رو تهیه بکنید. اگه بیان توی تلویزیون‌های LED از تعداد LED بسیار زیادی رو استفاده بکنن به اصطلاح به این تکنولوژی مینی LED میگن که خیلی کیفیت بالاتری داره، خیلی رنگ‌های قدرتمندتری داره و برندهای مختلف اومدن با این تکنولوژی تلویزیون دادن به بازار. TCL داده، سامسونگ داده و LG داده که هر کدوم اسم خودشون روی تلویزیون گذاشتن. میتونید تلویزیون‌های سامسونگ نئو QLED رو با این تکنولوژی پیدا بکنید، یا توی LG همین تکنولوژی اسمش QNED و همونطوری که بهتون گفتم TCL هم یه سری تلویزیون داره که تکنولوژیش مینی LEDه. ورژن بروز شده و خیلی جدی‌تر LED ها میکرو LED ها که بعد از مینی LED ها معرفی شدن مشخصا توسط سامسونگ و تلویزیون بسیار فوق‌العاده دوال یا دیوار که یه سایز خیلی بزرگی داره، نزدیک 300 اینچ این تلویزیون و $100,000 قیمتش. اصلا برای کاربرای خونگی نیستش، اما کیفیتش در حد اولد هاست، انقدر که LED ها ریز شدن و نزدیک شدن به هر پیکسل که تکنولوژیی که LG داره توی تلویزیون های اولدش از اون استفاده میکنه. حالا میخوام به برندهای مختلف و اسمایی که روی تلویزیوناشون میذارم بپردازم. از سامسونگ شروع میکنم که خب LED های معمولی رو داره که یه بخشی از تلویزیوناش رو تشکیل میده. سری اولیه سامسونگ برای تلویزیون های 4K کریستال UHD که حتما اسمش رو دیدید
بعد از اون سری کیولت ها رو داریم که سامسونگ اومده از یه صفحه کوانتوم دات دیسپلی یا نقاط کوانتومی استفاده کرده که باعث میشه رنگ های قدرتمندتری رو داشته باشیم و بعد از سری کیولت هم همون نئو کیولت ها رو داریم که علاوه بر اون صفحه کوانتوم دات دیسپلی اومدن از مینی LED استفاده کردن که باعث میشه خیلی کنتراست بالاتر و غنای رنگی بیشتری رو توی این تلویزیون ها شاهد باشیم. LG هم توی بازار LED ها دستی بر آتش داره با مدل های مختلف. LED های معمولیش رو داریم، بعد نانو سل ها رو داریم که اونم اومده از یه صفحه شبیه به کوانتوم دات دیسپلی سامسونگ استفاده کرده که رنگ ها رو بهبود میبخشه و بعد از اون کیونت ها رو داریم که در مقابل نئو کیولت های سامسونگ عرضه شدن. اونها هم از مینی LED ها استفاده میکنن که اونا رو توی جایگاه برابر نسبت به نئو کیولت های سامسونگ قرار میده. البته که برندهای مختلف توی این دسته LED LCD تلویزیون‌های متفاوتی دارن. سونی داره، توشیبا داره، شارپ داره، شیائومی داره، فیلیپس داره، پاناسونیک داره، اکسویژن داره، دوو داره، اسنووا داره، TCL داره که بسته به اون سلیقتون باید یکی از اونها رو انتخاب بکنید. دسته دوم OLED ها هستن که بسیار کیفیت بالایی دارن و همونطوری که بهتون گفتم بسیار هزینه زیادی رو هم باید براشون پرداخت بکنید به خاطر ساختار ویژه‌ای که دارن. دیزاینشون خیلی نازکه و همچنان میتونن خیلی رنگ‌های قدرتمند و کنتراست بالا رو بهتون بدن و بزرگترین تولید کننده پنل‌های OLED LG الکترونیکس که اگر شما میتونید تلویزیون‌های دیگه OLED رو هم داشته باشید پنل‌هاش رو LG تامین میکنه. مثلا سونی تلویزیون‌های OLED داره، فیلیپس تلویزیون‌های OLED داره که هر دوی اینها پنل‌هاش رو LG تامین میکنه و اونها میان شخصی سازی‌های خودشون رو روی اون تلویزیون اعمال میکنن. مثلا میتونید تلویزیون OLED با سیستم عامل اندروید رو توی برند سونی تجربه بکنید. نکته مثبتی که در مورد این تلویزیون‌ها وجود داره سیاه‌های بسیار عمیقیه که بهتون میده. رنگ سیاه واقعا سیاهه به خاطر اینکه هر کدوم از اون پیکسل ها نقشه یه دونه LED رو بازی میکنن که در مواقع لزوم میتونن خاموش بشن و سرعت پاسخگویی تصویرش هم خیلی بالاست تا 0.1 میلی ثانیه. ولی از این ور ماجرا دو تا ایراد دارن پنل‌های OLED. یکی روشنایی پایین اوناست، برای محیطایی که نورش زیاده خیلی پنل‌های OLED توصیه نمیشه که نسبت به پنل‌های LED LCD روشنایی کمتری دارن. و موضوع دوم که خب خیلی شایع نیستش برنین یا سوختگی که توی تصویر به وجود میاد. اگر شما مداوم یک کانال رو تماشا بکنید ممکنه بخشایی از تصویر به شکل روح باقی بمونن که خب برای جاهایی که خیلی طولانی اتفاق میفته مثل مطب یا جاهایی که یه شبکه به مدت چند روز و چند هفته باقی میمونه یه همچین مشکلی به وجود میاد. یا برای گیمرایی که یه فریم از تصویر به صورت ثابت باقی میمونه ممکنه که این مشکل به وجود بیاد که در این صورت پیشنهاد من تلویزیون‌های LED LCDه. اگه بخوام به یه سری از بهترین تلویزیون‌های OLED هم اشاره بکنم LG 55BX رو داریم که 32 میلیون تومان قیمتشه، یا سونی 55A8H رو داریم که 36 میلیون و 500 هزار تومان قیمتشه و حتی بهتر از اون سایز بزرگتر از اون LG 6539 رو داریم که 50 میلیون تومان باید براش پرداخت بکنیم. البته که سامسونگ در جریان این پرچمدارهای LG هستش، اونقدر که کیفیتشون بالاست و رنگ‌های خیلی خوبی رو میدن و خیلی‌ها جذب این تلویزیون‌های OLED شدن و قرار هست که با سری QD OLED وارد بازار بشه و همون صفحه کوانتوم دات دیسپلی رو به پنل‌های OLED اضافه کرده و مشکلاتی که توی پنل‌های OLED بود رو حذف کرده و میخواد به جنگ LG بره. بعد از سایز، رزولوشن و نوع صفحه نمایش به نظر من مهمترین عامل اون سیستم عاملیه که تلویزیون باش عرضه میشه که حالتهای مختلفی داره. میتونه اندروید تیوی باشه، میتونه تایزن باشه که مخصوص سامسونگه، میتونه وب OS باشه که مخصوص LGه، یا حتی روکو تیوی رو داریم که تلویزیون‌های TCL و هایسنس ازش استفاده میکنن. به نظر من بازترین سیستم عامل اندرویده و اگه من قرار باشه که انتخاب بکنم تلویزیون انتخاب میکنم که سیستم عاملش اندروید OS. ولی خب تایزن و مخصوصا وب OS پیشرفت‌های خیلی زیادی رو داشتن و خیلی کاربرپسندن و میتونید به راحتی با اونا کار بکنید. اگر خیلی دوست دارید که دنیای اندروید رو تجربه بکنید ولی تلویزیونی که انتخاب کردید سیستم عاملش اندروید نیست، به راحتی میتونید با اضافه کردن یه اندروید باکس تلویزیونتون رو تبدیل به یه اندروید تیوی بکنید.
میرسم به یه موردی که ممکنه توی تلویزیون ها ببینید و به نظر من مهمه و اون قابلیت پشتیبانی اون تلویزیون از HDR یا های داینامیک رنج میتونه گستره دینامیکی بیشتری رو بهتون نمایش بده. خیلی ساده اگر بخوام بهتون بگم جزئیات بیشتری رو توی نقاط تاریک و روشن تصویر خواهید داشت در مقایسه با تلویزیونی که از HDR پشتیبانی نمیکنه. ولی خب محتوایی که تماشا میکنید هم باید HDR باشه، این هم نکته مهمیه. اکثر تلویزیون های 4K از استاندارد HDR 10 پشتیبانی میکنن و سامسونگ اومده HDR پویا خودش به اسم HDR 10 Plus رو معرفی کرده. از اون ور ماجرا بقیه برندها اومدن از استاندارد دالبی ویژن استفاده کردن که در ازای پرداخت حق لایسنسی میتونن استاندارد رو توی تلویزیوناشون داشته باشن. اکثر تلویزیون‌های هوشمند از وای فای پشتیبانی میکنن و خب اگر پورت اترنت هم داشته باشه میتونید با سیم تلویزیون رو به اینترنت متصل بکنید که اتفاق خوبیه. باید به پورت های HDMI تلویزیون توجه بکنید که هر چقدر بیشتر باشه راحت ترید. میتونید یه گیرنده دیجیتال رو به تلویزیونتون متصل بکنید، میتونید یه پخش کننده DVD یا بلوری رو به تلویزیونتون متصل بکنید. اگر یه کنسول بازی دارید میتونید اون رو به تلویزیونتون متصل بکنید و همین الان 3 تا از پورتاتون اشغال شده. بنابراین دقت بکنید که هر چقدر پورت های HDMI تلویزیونتون بیشتر باشه انقدر راحت تر خواهید بود. و اگر یکی از این پورت ها از استاندارد HDMI 2.1 پشتیبانی بکنه در این صورت میتونید از رفرش ریت بالا هم بهره بگیرید، در صورتی که هم کنسولتون و هم تلویزیونتون از اون رفرش ریت بالا پشتیبانی میکنه که توی گیمینگ خیلی جاها میتونه به درد بخوره. یه مورد دیگه که خیلی تبلیغاتی به نظر میرسه کانتراست ریشیوئه که چون برندهای مختلف استاندارد مخصوص به خودشون رو دارن خیلی معیار درستی برای مقایسه تلویزیون ها نیست. خیلی بهش توجه نکنید و ازش عبور بکنید. از اون ور ماجرا اگر تلویزیون از یه وایس اسیستنت یا دستیار صوتی بهره بگیره خیلی راحت تر میتونید با تلویزیون تعامل بکنید، چون تایپ کردن با کنترل ممکنه که مقدار سخت باشه. داشتن یه دستیار گوگل یا الکسا خیلی میتونه این روند رو ساده تر بکنه. و آخرین نکته‌ای که در خرید این تلویزیون مهمه صداه. باید دقت بکنید که چون دیزاین و طراحی تلویزیون‌ها خیلی نازک شده نمیتونن از اسپیکرهای بزرگ استفاده بکنن که صدای فوق‌العاده رو بهتون بده. ممکنه که برندهای مختلف یه مقدار کیفیتشون متفاوت باشه، اما اگر میخواید بهترین صدای ممکن رو تجربه بکنید باید هزینه بکنید و یه ساوند بار بگیرید که در اون صورت چندین پله کیفیت صداتون ارتقا پیدا میکنه که به نظر من ارزشش رو داره. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. هر سوالی که دارید توی کامنت ها بنویسید تا من یا بقیه دوستان به اونا جواب بدیم. نظر شما راجع به تلویزیون‌های مختلف و برندهای مختلف چیه؟ اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.